سلام به همه دوستای عزیزم. من یکم خرید داشتم، امروز خریدامو انجام دادم. سر گفتم یه قهوه بخورم قبل از اینکه بریم استودیو و آموزش امروز رو داشته باشیم و یکم باهاتون حرف بزنم. کانالی که الان من دارم روش کار میکنم به زبان فارسی یه چند ماهی هست در واقع آوردمش بالا و یه چند هفته‌ای هست که خیلی جدی دارم روش کار میکنم. البته خبر خوبی براتون دارم توی این کانال که به زودی بهتون میگم. ولی دو تا کانال دیگه دارم خیلی قدیمی‌ترن، خیلی توی اونا فعالیت داشتم. کانال انگلیسی زبان الیزا کیچن هست که رسیپی‌های خیلی بیشتری داره، کپشن فارسی داره، میتونید اونم برین ببینید اگر آموزشاش هم دوست دارین. توی اون کانال منم سابسکرایب کنید، آدرسش رو براتون میذارم. و یه کانال دیگه هم دارم در مورد دوربین و عکاسی و فیلمبرداری که یکم تخصصی تر برای کسایی که عاشق عکاسی و فیلمبرداری و اینجور چیزا هستن. و اینکه من آشپز نیستم ولی آشپزی رو دوست دارم و فکر میکنم آشپزی کردن سالم و آشپزی کردن توی خونه تنها لطفیه که ما میتونیم به خودمون، اعضای خانواده‌مون و سلامتیمون انجام بدیم. حالا بریم استودیو تا ببینیم امروز براتون چی میخوام درست کنم. سلام به همه دوستای عزیزم. همونطور که قول داده بودم به بعضی از دوستان که سوال کرده بودن در مورد طرز تهیه این نونای سیب دارچین یا کرواسان و این نون شیرینیای دنیش یا دانمارکی، امروز اینجا هم که بهتون دستور پخت یا درست کردن یه خمیر هزارلای فوری رو یاد بدم. خمیر هزارلای اصلی خیلی وقت گیره. رسیپیش هم توی پیج من هست که لینکاشو براتون توی کپشن میذارم. ولی با این خمیری که دارم بهتون یاد میدم ببینید من چه چیزای خوشگلی درست کردم. کرواسانای خیلی کریسپی خوشمزه، نون دنیش‌ها یا شیرینی دنیش دانمارکی‌های خیلی خوشگل و این نون رولای سیب دارچین. بریم ببینیم برای درست کردن اینا به چه چیزایی احتیاج داریم. برای قبلش یادتون نره کانال من سابسکرایب کنید و اینطوری منو حمایت کنید برای ویدیوهای بیشتر. خب اول بریم با هم خمیرش رو درست کنیم. برای درست کردن این خمیر، چون من اول این خمیر رو درست کنم یه نیم ساعتی استراحت میخواد. به 200 میلی لیتر آب گرم احتیاج دارم، 200 میلی لیتر شیر گرم احتیاج دارم، 100 میلی لیتر روغن. اگر ببینید یک لیوان یه بند انگشت کم توش آب و شیر هستش. 2 عدد تخم مرغ احتیاج داریم، یه بسته مای خمیر فوری خشک حدوداً 10 گرمی هست اینا بهش احتیاج داریم، 2 قاشق شکر، 2.5 قاشق شکر میتونین استفاده کنین توش، بستگی به این داره که بخواین اینو چی درست کنین باهاش. اگر دنیش بخواین درست کنید بهتر که یکم شیرینیش بیشتر باشه، یعنی تا 3 تا قاشق هم میتونین توش اضافه کنین. اگه بخوایم به صورت کرواسان باشه 2 تا قاشق کافیش هستش. 1 قاشق چایخوری نمک و 1 قاشق چایخوری بیکینگ پاودر. بودن 150 تا 200 گرم هم به کره نرم شده احتیاج دارین. تو دمای اتاق بذارین که نرم بشه، یا اگر عجله دارین تریکی که میتونین بذارین اینه که قالب کره‌تون رو بذارین توی یه ظرفی، حالا یه لیوان یا یه کاسه‌ای که اینو کاملا کاور کنه رو بذارین. کاسه یا اون لیوان رو توی میکروویو قشنگ داغ که شد، یه چند دقیقه 4-5 دقیقه داغ که شد، برعکس روی این قالب کره‌تون بذارین که از توی یخچال در آوردین. این بلافاصله این کره رو نرم میکنه، نرمی که احتیاج دارین، یعنی طوری که توی مثلا فضای اتاق قرار بگیره نرم بشه. اینم میتونین به این صورت کره‌تون رو اگه یخچال در میارین زودتر نرمش کنید. خب برای این کار بریم که اول خمیرمون رو آماده کنیم. خب ما اول آب، شیر، یعنی مایعات اول اضافه میکنیم، شکر و نمک و این هر مایع فوری که داریم اضافه میکنیم. یکم هم میزنم. احتیاج نیست برای این ساب کنیم که خمیر مایع اکتیویت بشه برای این شیرینی. حالا تخم مرغ دارم، یکیشو کامل میزنم، یکی دیگه شو فقط زردش رو احتیاج دارم.
بر همین سفیدش رو جدا میکنم و یکیش رو فقط با زرد اضافه میکنم. سفیدش رو میتونید نگه دارین برای رومال روی این نونایی که دارین درست میکنید. روغن. اینجا من حدوداً 5 یا 5.5 پیمانه آرد الک شده دارم. حتما آردتون رو الک کنید. این آرد رو با این یه قاشق چایخوری بیکینگ پاودری که دارم با این میکس میکنم. آرد رو کم کم اضافه کنید چون بعض وقتا 5 پیمونه هم کافی از بستگی داره به آردتون. باید طوری باشه که یه خمیر نرم در این حال به دستتون نچسبه داشته باشیم. برای همین آردو کم کم اضافه کنید و من میارمش روی سطح کارم و حسابی بهش ماساژ میدم. حالا من این خمیر رو میارم روی سطح کارم، روی میز و حسابی باید بهش ماساژ بدم، ورزش بدم. یعنی خیلی آرد نریزین که خمیرتون سفت بشه. میگم باید یه خمیر نرمی به دستتون بیاد که تقریبا به دستتون هم نچسبه. و کره‌ای که احتیاج داریم و توی این مرحله بهش احتیاجی نیست. بعد از اینکه این استراحت کرد یه 20 دقیقه تا نیم ساعت و حجمش 2 برابر شد، اون موقع ما به این کره احتیاج داریم که بهتون میگم باید چی کار کنید. این یه خمیر فوری 1000 لایه. آموزش خمیر 1000 لایه اصل و واقعیشو برای شما توی همین پیج گذاشتم. یکم ویدیوهای قدیمی تر رو نگاه کنید. حالا من لینکش هم توی کپشن میذارم. آموزش کاملش هستش که در خمیر اصلی هست که باهاش دنیش درست میکنن، شیرینی‌های دانمارکی و کرواسان. اونو میتونید لینکشو براتون میذارم، آموزش اونو ببینین. ولی این خمیر 1000 لایه فوری هست. شما میتونید با این نونای کرواسانی یا همین شیرینی‌های دانمارکی رو، دانش‌ها رو با این هم درست کنید و خیلی سریع. یه آلترناتیو خیلی خوبیه. خب حالا من اینو ماساژ حسابی بهش میدم تا همه مواد به خورد هم بره. من خمیر رو ورزش دادم. خمیر تقریبا نرمیه ولی به دستم نمیچسبه. وقتی که خمیر خوب ماساژ بگیره، ورز بخوره، سطحش اینطوری براق نشون داده میشه، یعنی تایمیه که خیلی خوب این ورز خورده. حالا من باید اینو بهش استراحت بدم تا حجمش 2 برابر بشه. برای این کار من برای اینکه سریعتر کارم انجام بشه همیشه فرمو گرم میکنم، روی 50 درجه یا 70 درجه میذارم. گرم که شد خاموشش میکنم. فضای داخل فر هم گرمه هم تاریکه. این خمیر رو میذارم توی ظرف، میذارم توی فر و خیلی سریع این توی اون فضای داخل فر حجمش 2 برابر میشه. ماکسیموم 20 دقیقه. خب 20 دقیقه دیگه میبینمتون. امروز میخوام برای این نونایی که دارم درست میکنم 2 تا فیلینگ مختلف درست کنم. یکی این کرم فیلینگ کریم پستری هست، بهش پاتیسیر هم میگن یا کاستارد نشاسته‌ای. اوکی، کاستارد یه کلمه انگلیسیه. انگلیسی‌ها بهش میگن کاستارد و به 2 نوع درست میشه این کاستارد. کاستاردی که مثل سس غلیظه و به عنوان دسر استفاده میشه و فقط از زرده تخم مرغ توش درست استفاده میشه و درست میشه باهاش، و کاستاردی که بهش کاستارد نشاسته‌ای میگن که برای فیلینگ نون و شیرینی ازش استفاده میشه. مثلا برای شیرینی دانش دانمارکی از این استفاده میکنن که من دارم امروز اونو درست میکنم که اینو فرانسوی‌ها بهش کرم پستری یا پاتیسیر میگن. خب حالا
برای درست کردن این کرم فیلینگی که میخوایم درست کنیم من به حدوداً 1 لیوان که یه بند انگشت کم به شیر احتیاج دارم، 1 قاشق غذاخوری کره، 1 دونه زرده تخم مرغ، 2 تا قاشق غذاخوری شکر، 1 بسته وانیل شکری من دارم استفاده میکنم، ولی اگر از اسانسش استفاده میکنید 2 تا قطره کافیه و 1 قاشق غذاخوری هم نشاسته ذرت. اینا برای این کرم پستری هست که دارم استفاده میکنم و یه قسمت دیگه از این نونامو میخوام با سیب دارچین رول کنم که 2 تا سیب من اینجا رنده کردم، رنده درشت کردم، 1 کم دارچین دارم و 2 قاشق هم شکر قهوه‌ای که البته میتونید از شکر معمولا استفاده کنید و شکر قهوه‌ای چون بافت نرمتری داره برای رول کردنش آسون تره. برای حالا این کرم پستری که داریم اول باید شیرمون رو گرم کنیم. من توی یه دونه از این ساسپنا این شیر میریزم و میذارم گرم میشه. خب تا این شیر گرم میشه، تا قبل اینکه به نقطه جوش برسه در واقع ما باید شکری که داریم با زرده تخم مرغ، کره نشاسته، اینا رو خوب با هم مخلوط کنیم. میتونید از همزن دستی هم استفاده کنید. بزنید تا یه بافت نرم و یه دستی داشته باشیم تا به محضی که شیر گرم شد قبل اینکه بجوشه بتونیم بهش اضافه کنیم. یکم که این نرم شد من همین وانیلم همینجا بهش اضافه میکنم. اگر وانیل تازه استفاده میکنید داخلش رو در بیاریم و داخل شیر بریزین همزمان با شیر گرم بشه، چون وانیل تازه قهوه‌ای رنگه و یکم به هم میچسبه. بعد اونو داخل شیر بریزین که یکم باز بشه دونه‌اش که داخل این گوله نشه. یکم که بزنید میبینین که رنگش کرم رنگ میشه، باز میشه، روشن میشه و وقتی که روشن تر بشه بهتره. یکم بزنیم و بعد من منتظر میمونم تا این شیرم داغ بشه. خب همونجور که دیدین من اینا رو که با هم زدم به حالت پفکی پیدا کرد، رنگش روشن شد، کرم شد و شیرمونم قبل اینکه به جوش بیاد قشنگ داغ شده. یه مقدار از این شیر رو من باید داخل این موادی که درست کردم بریزم و تند هم بزنم که این زردش نگیره. یه قسمتش رو داخل هم میریزم، هم میزنم که یکم رقیق بشه. ببینید به این صورت قشنگ رقیقش کنید که هیچ گوله‌ای توش نمونه. بعد همش رو به بقیه شیر اضافه میکنید و میذارینش روی گاز. حسابی با هم باید مخلوط بشه، همزمان هم بزنید تا یه کرم قشنگ غلیظی به دست بیاد. خب همونجوری که میبینید این غلیظ شد. خیلی نباید بزنین غلیظ بشه چون این کرمو الان باید روشو با یه دونه نایلونی، یک کیسه فریزر بپوشونیم بذاریم توی یخچال و یکم استراحت کنیم تا خنک بشه، چون وقتی میره توی یخچال خیلی غلظتش بیشتر میشه. برای همین خیلی نباید غلیظ باشه. ببینید در همین حد کافیه. الان من اینو میریزم توی یه دونه کاسه، قشنگ روشو با یه دونه کیسه فریزر حسابی میپوشونم، نشونتون میدم، چون اگه خوب نپوشونید روشو ممکنه روش ببنده و این جالب نیستش. اینو بعد میذارمش توی یخچال که خنک بشه. بعد از اینکه نونامون رو درست کردیم برای فیلینگش ازش استفاده میکنیم. الان این درست شده و میذارمش توی یخچال. خب ببینید من قشنگ اینو ریختم توی این ظرفم، روشو حسابی با این کیسه فریزری که داشتم کاور کردم. یکم بذارینش بیرون
همین توی کنار یه گوشه تا یکم خنک بشه، بعدش بذارینش توی یخچال که حسابی خودشو بگیره. میتونید اینو درست کنید مثلا یه روز قبل کلا توی یخچال بمونه همینجوری با این کیسه روش که کارتون سریعتر بشه، چون این خمیر نون زود در واقع تخمیر میشه، زود به عمل میاد و ممکنه که به اون حدی که این باید خنک بشه نرسه. خب میتونید حتی اینو طعمدارش کنید. کسایی که دوست دارن، وانیل دوست ندارن، میتونن از اسانس لیمو، پوست لیمو ترش استفاده کنن توش، یا پوست پرتقال توش بریزین، یا اسانس‌های طعمدار دیگه میتونین ازش استفاده کنین برای این فیلینگ که خب اونم هم خوشمزه میشه. من اینو میذارم کنار یکم خنک بشه و میذارمش یخچال و توی این فاصله فیلینگ این سیب و دارچینا رو آماده میکنم. خب من این سیبایی که رنده کردم و میریزم داخل این تابه. 2 قاشق شکر قهوه‌ای دارم، اینم بهش اضافه میکنم و دارچین. 2 قاشق چایخوری یا 3 قاشق کافیشه. زیادش خیلی تلخ میشه، همینقدر در همین حد کافیه. میتونید داخلش یکم هم پودر هل اضافه کنید. من امتحان کردم خیلی کم، اندازه مثلا نصف قاشق چایخوری طعم این نون دارچینی‌ها رو، سیب دارچینی‌ها رو خیلی خوب‌تر میکنه، خوشمزه ترش میکنه اگه دوست دارید. یکم که این سیبا با شکر و دارچین نرم شد کافیه. این میشه فیلینگ داخل رولای سیب و دارچینمون. این هم بسیار چیز جذاب و خوشمزه‌ایه. بچه‌ها مخصوصا اینا رو خیلی دوست دارن. این خمیری که بهتون دارم میگم اینم یه خمیر خیلی کاربردیه. من یه خمیر کاربردی دیگه هم بهتون توی پیجم یاد دادم که اونم خیلی عالیه، ولی این برای درست کردن چیزای شیرین تر میگم، مثل دنیش و کرواسان و این رولای سیب دارچینی خیلی چیز عالیه. خب در همین حد کافیه. اینم میذاریم کنار. برم که خمیرمو بیارم و بهتون بگم بعد چی کار کنیم. خب میبینین که حجم خمیر قشنگ 2 برابر شده. خب من یکم خیلی کم سطح میزم و آرد پاچی میکنم چون میخوام این خمیر رو بازش کنم. خب خیلی خمیرمون نرم و خوب شده. ببینید قشنگ روش براق. خب اینو قشنگ به صورت یه مستطیل بزرگ پهنش میکنم. من اینو خمیر رو به این صورت پهن کردم. حالا این حدوداً 150 تا 200 گرم کره احتیاج داریم. این کره نرم شده رو قشنگ روی سطح این خمیر پخش میکنم. تمام خمیرهایی که داخلشون به این صورت کره داره باید توی یخچال استراحت کنه یه تایمی رو. خمیر هزارلا در واقع اون بافتای نازک کریسپی که لایه لایه داره به خاطر وجود کره است، ولی خمیرش خیلی آسونه، فقط یکم حوصله میخواد و اینکه زمان میبره. دقیقاً یه روز کامل شما باید صرف کنین تا خمیر هزارلا رو آماده کنین، چون هر نیم ساعت تا 1 ساعت یه بار باید بره توی یخچال ورز بخوره و تا بخوره. ولی این خمیر 2 تا استراحت بیشتر نداره. همون استراحت اولیه‌اش که ماکسیموم گفتم اگه به روشی که من گفتم درست کنیدش 20 دقیقه بیشتر زمان نمیبره تا حجمش 2 برابر بشه، و استراحت دومش که الان من حدوداً نیم ساعت تا 40 دقیقه بعد از اینکه تا زدم این خمیر رو میذارمش توی یخچال که خودشو بگیره. خب حالا من کره رو کل خمیر پخش کردم و حالا کاتش میکنم. خب ما میخوایم خمیر هزارلا درست کنیم، برای همین باید تا بخوره، زیاد تا بخوره. من الان این خمیر رو که دارم یه حدوداً به قسمت‌های نوارای
بلند بلند به این صورت کات میکنم. اول حالا هر کدوم از این نوارا رو به این صورت اینطوری تا میزنم، دوباره میذارم روی این یکی، لای همه اینا به هر حال این کره هست دیگه، لابلای این تایی که داریم میزنیم. اینا رو به همین صورت تا بزنید و یه خمیر هزار لای فوری کریسپی به دست میاد. خب حالا این خمیر رو من میذارم داخل یک کیسه فریزر، میذارمش توی یخچال برای حدوداً نیم ساعت تا 40 دقیقه بمونه که خودشو بگیره. بعد میام و دوباره اینو بازش میکنم و فرمش میدم. خب من برای اینکه تایممو سیو کنم این خمیر رو از قبل آماده کرده بودم، گذاشتم توی یخچال. با این کار میکنم تا اون یکی خمیری هم که درست کردم بگیره. حالا این خمیر رو من باید بازش کنم. یکم بهش آرد میپاچم که راحت تر باز میشه. به صورت مستطیل پهنش کردم، دور خمیرم هم صاف کردم، اضافه هاشو گرفتم که این فرم شیرینی هایی که میخوام درست کنم خوب در بیاد. حالا یه قسمتی از اینو برای دنیش کات میکنم، این قسمت هم برای این شیرینی‌های دنشی که میخوام درست کنم یا دانمارکیا کافی هستش. حالا اینم به دو قسمت تقسیم میکنم، یه قسمتش رو برای رول سیب و دارچین میخوام استفاده کنم و یه قسمتش هم میخوام کرواسان‌های ساده درست کنم. کرواسان‌های ساده رو میتونید درست کنید، بعد اگر خواستین داخلش رو شکلات پمپ کنید یا مثلا از همین فیلینگی که داریم توش پمپ کنید یا شکلات آب شده توش بریزین، روش بریزین. حالا من میخوام امروز کرواسان ها رو ساده بپیچم. خب من اینا رو الان به 3 تیکه در واقع تقسیم کردم. یه قسمتشو واسه سیب و دارچین، کرواسان و دنیش. خب من از همینجا شروع میکنم. اول کرواسانامو میپیچم به اون سایزی که میخوام. اول چیز میکنم، سایز میزنم جاهایی که میخوام رو کات بکنم و بعد به صورت مثلث ببینید به این صورت اینا رو قشنگ تمام این قسمت خمیر رو کات میکنم. اینم از همین قسمتش به این قسمتی که در واقع کات کردم. ببینید به همین صورت. خب حالا یکم بالای این خمیر رو بکشین به این صورت و از پایین شروع کنید به رول کردن. به این صورت. همیشه یادتون باشه برای اینکه اینا رو داخل سینی فر بذاری این قسمت یا نوک این خمیر که اینجا جمع شده رو به این صورت زیر بذارید. یعنی کرواسان این نوکش پایین ظرف قرار بگیره. اینطوری وقتی پف میکنه از هم باز نمیشه.
اینا رو چیندم توی سینی فر، روش دستمال میکشم میذارمش کنار تا اینا رو آماده میکنم. اینا هم یکم استراحت کنم. بهتر بعد از رول کردن اینا یه 10 دقیقه رو قبل از اینکه بذارمشون توی فر بهشون استراحت بدیم. خب حالا میخوام رول سیب و دارچینم رو در واقع الان درست کنم. سیب و دارچین و شکری که داشتیم و قشنگ روی این خمیر پهن میکنم. و حالا از پایین این خمیر اینو رولش میکنم. این قسمت از خمیر رو با انگشت به این صورت به همدیگه بس کنین که بعد از اینکه پخت باز نشه. حالا وقتشه که اینا رو کات کنیم. برای کات کردن رول کلا خمیر بهترین چیزی که میشه ازش استفاده کرد این نخ دندونای خیلی خوبه. هر نخی میتونین استفاده کنین ولی به نظرم نخ دندون خیلی بهتره. خیلی چون سفته کار آدم آسون میکنه، دستتون هم خیلی اذیت نمیکنه. چون اگه با نخ این کار رو انجام بدین ممکنه یکم دستتون زخم بشه. خب حالا به سایزی که احتیاج دارین ببرین. حالا بعضیا دوست دارن رولاشون بزرگتر باشه یا پفش بیشتر باشه یا کوچیکتر باشه. من اینا رو به این سایز ببینید دو طرف این نخ رو بگیرید و به این صورت کات کنید. خیلی آسون به این صورت. یکی دیگه براتون ببرم سایزی که میخواین. دو طرفش رو میگیرین به این صورت و کات میکنید. ایزی. چون اگر بخواین اینا رو با چاقو کات کنید اون حالت دفرم پیدا میکنه. خب من اینا رو الان همه رو کات میکنم و میذارم توی سینی فر. رول دارچینم هم اینطوری پیچیدم و اینا رو هم روشو میپوشونم. یه 10 دقیقه بهشون استراحت میدم تا دانشم رو درست کنم. خب اون کرم پستر کریمی که داشتیم یا کاستارد نشاسته‌مون رو من توی قیف ریختم قشنگ وسط این خمیر گذاشتم خنک شد. پامپش میکنم. خب به این صورت. حالا به این صورت اینو میخوام من دانش‌های معمولی مستطیل درست کنم. همون حالت کلاسیکی که هستش. و ادامه اینا روی این میارم. حتی اگه یکم دستم رو خیس کنم اینا رو قشنگ میتونم به هم دیگه بچسبونم. خب حالا به سایزایی که میخوایم اینو کات میکنیم. من اول یه دونه وسطش رو در میارم که بدونم به چه سایزایی میخوام کاتشون کنم. حالا با یه چاقو تیز اینا رو تقسیم میکنم. خب حالا اینا رو به این صورت داخل یه کاغذ روغنی انداختم و این شیرینی ها رو میذارم روی سینی فرم روی این کاغذ روغنی. من این کاغذ روغنی رو خیلی دوست دارم. طرح روزنامه است. یه حس وینتیج خوبی به آدم میده. من خیلی دوستشون دارم. خب
من برای رومال اینا یه دونه تخم مرغ کامل رو با یه کم شیر مخلوط کردم، میزنم و روی اینا رو با این مخلوط رومال میکنم. اگر خواستین که روشون بیشتر تیرو برشته تر بشه و رنگ تندتر قهوه‌ای تری داشته باشه، میتونید از سفیده تخم مرغ خالی استفاده کنید. خب رنگش رو خیلی بیشتر پررنگ تر میکنه، ولی من دوست دارم که یکم روشن‌تر باشه، برای همین یه سفید و زرد تخم مرغ، یعنی تخم مرغ کامل رو با شیر میزنم، مخلوط میکنم و روی اینا رو رومال میکنم. اگر خواستین که حالت طلایی داشته باشه، میتونید به این زعفران هم اضافه کنید و با زعفران رومالش کنید. برای این شیرینی‌های دانشی که درست کردم، رو بعضی‌هاش شکر می‌ریزم، رو بعضی‌هاش هم کنجد، حالا به ذائقه خودتون. خب من از این رومال روی این یکی 2 سینی کرواسان و نونای رول دارچینی که درست کردم هم میزنم. فرمو گرم میکنم روی 200 درجه سانتیگراد. بعد از اینکه گرم شد اینا رو داخل فر قرار میدم. حدوداً 20 تا 25 دقیقه طول میکشه تا اینا پف میکنه و روشون طلایی میشه و بعدش میارم و بهتون نشون میدم که چقدر خوشگل و جذاب شدن. نون شیرینی‌های قشنگمون حاضر شده. وای ببین چقدر خوشگلن. کرواسانا، این دانشا یا شیرینی‌های دانمارکی که درست کردم و این رول دارچینی‌ها رو نگاه کنیم، فوق‌العاده‌ان. خیلی خوب شد. این خمیر بهترین خمیر فوری هزارلایی هستش که میتونید توی خونه تهیه کنید و باهاش این سبک از نون یا شیرینی‌ها رو بپزید و همون حالت تردی که این دور یا کراست این نونا داره رو دقیقا همون حالتی که خمیر هزارلا داره رو بهتون میده. من برای اینکه اینا حالا یکم براق‌تر و خوشگل‌تر بشن، یکم شهد درست کردم. 3 تا قاشق شکر، 2 تا قاشق آب، یکم زعفران و یه چند قطره گلاب رو گذاشتم یکم با هم جوشید، غلیظ شد و روی اینا رو رومال کردم که اینطوری براق و خوشگل بشن. خیلی خمیر آسونیه نسبت به خمیر هزارلا که خیلی وقت گیره. امیدوارم از این رسیپی خوشتون اومده باشه. توی خونه درست کنید. مخصوصا بچه‌ها مطمئنم از خوردن این شیرینی‌های خوشمزه، نون شیرینی‌های خوشمزه لذت میبرن. تا برنامه بعد و ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.